با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 111 برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. برای پنهان کردن واقعیت دروغ گفته میشه و دروغگو مخاطبانش رو نادان فرض میکنه. به معنای دیگه به شعور اونها بی احترامی میکنه. در این برنامه از یک صفت نظام مقدس که به تازگی کشف شده پرده برداری می شود و در همین راستا سخنان و توضیحات مسئولین نظام مقدس بررسی می شود. در ادامه همین صفت در آخرین سخنرانی آقای بزرگ در هفته گذشته برجسته می شود. از اونجایی که حجم سوء مدیریت‌های مسئولین نظام مقدس انقدر زیاد شده که دیگه قابل پوشاندن نیست، اخبار این سوء مدیریت‌ها به صدا و سیمای ملی هم راه پیدا کرده. و در بعضی از این اخبار مسئول مورد نظر هم مورد پرسش واقع میشه و اونجاست که این صفت نمایان میشه. در جریان نشست هفته قبل شورای شهر تهران، رئیس کمیته عمران به انتشار آگهی فروش زمین 100,000 متر مربعی برای ساخت مجتمع تجاری مسکونی در حریم رودخانه اعتراض کرده بود. فرماندار شمیرانات ساعتی قبل با تحریریه خبر در این باره تلفنی گفتگو کرد. فرماندار شمیرانات همین آقا است، همونی که 2 هفته پیش آمد روی خط تهران و قضیه ساخت و ساز در نوک قله توچال رو ماسمالی کرد. آقای خان محمدی این دفعه هم یک آگهی فروش زمین در یکی از روزنامه‌های کشور چاپ شده و در شورای شهر به اون اشاره شده که قراره 100,000 متر زمین ناقابل کنار یکی از رودخانه‌های شمال شهر تهران به فروش برسه. این زمین‌ها بخشی از طبیعت شهر به حساب میان، یعنی متعلق به همه مردمن که از نظر اینا یعنی متعلق به هیچ کس نیستن. و حالا توضیحات فرماندارخان شمیرانات در رابطه بحث روددره که مطرح بود، یکی از خبرگزاریان از من پیگیر بودن که نقل این بود که شهرداری منطقه یک نسبت به فروش روددره داراباد اقدام به راهگیری کرده که رو من بلافاصله البته ما تکذیب کردم، چون روددره من بازدید داشتم دیده بودم. با شهردار محترم منطقه یک من صحبت کردن، اینو شدیداً تکذیب کردن، شدیداً تکذیب میکنن. حالا شما خودتون میتونید از قوه تخیلتون استفاده کنین و تکذیب شدید رو تجسم کنید. به هر حال یک آگهی در یکی از روزنامه‌های کشور چاپ شده ولی ایشون میگن چاپ نشده، شدیداً. اما یک گزارشی از مربوط به پارسال که این تکذیبیه رو شدیداً تکذیب میکنه. برجایی که قرار همسایه این دکلای فشار قوی برق تو ارتفاعات شمالی تهران بشن. اینطور هم که از شواهد پیداست همه چیز برای ساخت و ساز آماده است. تعاون مسکن وزارت اقتصاد هستید؟ بله. ارتفاع سنجمان نشون میداد که این پروژه قراره تو ارتفاع 2400 متری از سطح دریا ساخته بشه، یعنی 600 متر بالاتر از حد مجاز. همین شد که موضوع رو از رئیس منابع طبیعی استان پیگیر شدیم. آخه اینجا الان ارتفاع 2400 الان دقیقاً بالای به هیچ عنوان مثل همون تکذیب شدید. البته این پروژه اون پروژه داراباد نبودا، فقط یه مثالی بود از نوع پروژه های شمال تهران، یعنی تو کوههای شمال تهران که ساخت و ساز اتفاق میفته. به هر حال ایشون تکذیب میکنن فعلا. بعدن که آواز آسیاب افتاد 2 مرتبه یواش یواش ادامه میدن و این بار بدون آگهی زمینا رو میفروشن. بعدم توش ساخت و سازی میشه و میره بیکارش. با همین تکنیک یک عالمه تا حالا ساخت و ساز شده، وسط کوه، وسط دشت، وسط جنگل، فرقی نمیکنه. بعد همین ساخت و سازها رو میفروشن به مردم هم میان توش میشینن، تموم. حالا بعدن اگر مشکل آب، فاضلاب، محیط زیست، زیر ساخت و اینا پیش اومد، مسئول مربوط به اون مشکل میاد یه جواب میده، اونم تمام میشه میره بیکارش. حالا از بالای کوه میریم وسط شهر. همین شهر یعنی پایتخت مقتدرترین کشور منطقه. اینا درختای کهنسال خیابون ولیعصر روبروی پارک ملتن. همونطور که مشاهده میشه باز هم به تازگی تعداد زیادی از این درختها بریده شدن و انگار سریال قطع درختها تو خیابون ولیعصر هیچ وقت قرار نیست تموم بشه. هنوز خاکره هایی که حاصل از برشه روش مونده. این خیابان حدود 70-80 سال پیش به دستور رضاشاه پهلوی ساخته شد. درختاش هم همون موقع کاشته شد. از وقتی ولیعصر شد درختاش هر روز زردتر و پژمرده‌تر شدن. بگذریم. درخت‌ها رو بریدن، به تازگی هم بریدن. حالا مسئول مربوطه میاد پاسخ میده.
معاون امور فضای سبز شهرداری منطقه 3 پاسخگوی سوالات شما هستند. جناب آقای ولیزاده سلام. سلام علیکم. خب چرا این درخت‌ها قطع شدن؟ من عرض سلام دارم خدمت شما و عرضم بزرگترین احترام خدمت تمامی بینندگان محترم. هم میگم که خدمتتون یکی از وظایف مهم شهرداری حفظ و کاشت درخت و توسعه فضای سبزه. و این موضوع رو من اشاره میکنم خدمتتون که درختان خیابان ولیعصر جلاله جزء میراث ما بوده، خیلی اهمیت داره و برای حفظ اون از اساتید دانشگاه‌ها دعوت شده، گروه صیانت از درختان تشکیل شده. جزء میراث ما بوده، از اساتید دانشگاه‌ها دعوت شده، گروه صیانت تشکیل شده. معاون امور فضای سبز شهرداری منطقه 3 اومده روی خط، مجری ازش سوال میپرسه، میگه چرا این درخت قطع شده؟ ایشون یه جواب دیگه میدن، اصلا انگار سوالو نشنیدن. خب با توجه اینکه ازم بزرگین کنده های درخت‌ها خب جز اینکه قانون بیماری هستش، قانون آفت هستش و هیچ فایده هم نداره، در واقع این باید جمع‌آوری بشه، کنده تراشی بشه و در کنار اونا درخت قرض بشه. اگر این کنده ها بمونه و ارزم بزرگتون یا تنه بمونه، ایجاد خطر و قانون آفت میشه و در درختایی هم که در جوارش خواهد بود رشد نخواهد کرد. توجه کردی؟ کنده درخت قانون آفت میشه، پس بعد کندهش تراشیده بشه. این پاسخ همون سوال اول ها. آقا جان چرا درخت روی این کنده ها کنده شده؟ من به حضورتون از دوستان محیط زیست بپرسید این کنده درخت موندنش و ارزم به حضورتون درختایی که هاشون خشکه که موندنشون آیا به صلاح هستش یا نه. خب یه سوال از شما جناب آقای ولیزاده، به این مشکوک نشدید که چرا این همه درخت درست جلوی مجتمع تجاری خشک شدن و شما اونا رو حالا قطع کردید؟ به این مشکوک نشدید؟ ما ارزم به حضور اساتیدی که در واقع میان بررسی میکنن اینا رو همه رو بررسی در واقع قرار میدن. خب عوامل مختلفی میتونه باشه. خب شما الان آب خیابان ولیعصر که میبینید اون مسائل زیست محیطی هست، عوامل مختلفی میتونه بشه گفت. انگار مهران مدیری برنامه طنز ساخته. آقای مسئول معاون فضای سبز شهرداری آقای ولیزاده یه جمله جواب بده، بگو چرا این درخت‌ها قطع شده. مثلا بگو مریض شده بودن، خوش شده بودن، اصلا کج شده بودن. چرا انقدر میپیچونی؟ یه سوال این که این درخت‌ها چرا جلوی مجتمع تجاری قطع شده، من پاسخم رو نگرفتم. این چه دلیلی داشته؟ یه سری از اهالی هم گفتن که این موضوع به نفع ویترین اون مغازه این پاساژ بوده. شما چه جوابی دادید برای این موضوع؟ عرضم به حضورتون که ببینید کنده درخت ما زدیم، درختی قطع نکردیم، کنده درخت انجام شده و جلوش هم درخت کاشته شده، یعنی شهرداری در واقع کاشت درخت انجام داده. ویترین، مغازه، شیب، شهرداری درخت کاشته پس کارش انجام داده. شما هم انقدر سوال نپرس، میشه مثل اون مجری قبلیه که الان دیگه اونجا نیست، اونم زیاد سوال میپرسید. اصلا از دل شهر بیایم بیرون، بریم توی جاده چالوس رفتن قراره 20 تومن آب بخوره. خدای خیلیه. والا ورودی میخوام بگیرم 20,000 تومن. بله 20,000 تومن ناقابل از هر خودرو. حالا هدف از این اقدام غیر فرهنگی چیه؟ تردد در این جاده رو سامان بدیم، سرویس های مناسب رو به مسافرین ارائه بدیم، امکانات بهتر بهداشتی، درمانی، رفاهی، امکانات تفریحی بهتری برای مردم فراهم بکنیم. چقدر واقعا این مسئولین نظام مقدس نازنینه. این جاده هم مثل همون خیابونه تو تهران که هر روز داره درختاش خوش میشه به دستور رضاشاه پهلوی ساخته شده 70-80 سال پیش با بیل و کلنگ. اون موقع هم از مردم عوارضی نمیگرفتن بابت استفاده از این جاده. اما الان در نظام مقدس قراره برای ارائه خدمات بهتر از مردم عوارضی گرفته بشه. انگار مثلا تا الان خیلی خدمات خوب بوده، یا اینکه اگر این پول نگیرن نباید خدمات بدن به مردم. پس با پولای مردم چیکار میکنین؟ این همون پدیده‌ای که اول برنامه ازش صحبت شد، مصداق بارز بی احترامی به شعور مردم. همین پدیده رو در سطوح دیگر مدیریت کشور هم میشه به وضوح مشاهده کرد. موتور جستجوی پارسیجو برای 5مین بار هم رونمایی شد، البته این بار با خدمات اندروید خبر و سرویس مکان محور.
آقای دکتر این همون موتور جستجویی نیست که 2-3 بارم رونمایی شده بود پارسی جون، یه بار در خرداد 91، یه بار سال 92 و یک بار در سال 93. این نسخه پنجمش هستش با 15 تا خدمات جدید. اون چیزی که در گذشته بوده نه این 15 تا خدمات رو داشته، 1 میلیون صفحه داشته، الان 1 میلیارد صفحه داره. یعنی هر دفعه قراره اگر یه سرویس جدیدی اضافه بشه یه رونمایی جدید صورت بگیره؟ چقدر سوال میپرسی؟ بله، اصلا میخوان 100 بار رونمایی کنن. بالاخره هر کی یه کاری داره توی این مملکت دیگه. البته بعضی از مسئولین هستن که زیاد نمیشه ازشون سوال پرسید به دلیل حساسیت موضوع. فقط یه سوال بعد جواب اونا. بعد از ادعای خبرنگار یکی از شبکه‌های انگلیسی به نقل از سخنگوی سازمان انرژی اتمی درباره امکان مصاحبه آژانس با دانشمندان هسته‌ای، سخنگوی سازمان انرژی اتمی در خصوص این خبر توضیحاتی داد. قبل از اینکه توضیحات ایشون رو بشنویم، لازمه یه توضیحی خدمتتون عرض کنم و اون اینکه یکی از شروط همین برجام مصاحبه با دانشمندان بود که اون زمان آقای بزرگ عکس‌العمل خشن نشون دادن. من اجازه نمیدم بیگانگان بیان با دانشمندان ما، با فرزندان برجسته و عزیز ملت ایران که این دانش گسترده رو به اینجا رسوندن بخوان بنشینن حرف بزنن. این سخنان حدود 5 ماه پیش بیان شد. به هر حال برجام تایید شد و حالا باید اجرا بشه. و اما توضیحات مسئول مربوطه راجع به من اجازه نمیدم. بحث مصاحبه اون هم با دانشمندان هسته‌ای و اینها ما نداریم، هم چیزی نبوده و نخواهد بود. اما روش‌های مختلفی برای رفع ابهام آژانس داره. بحث مصاحبه با دانشمندان هسته‌ای و اینا نداریم، اما برای رفع ابهام آژانس یه روش‌های مختلفی هست که این لزوما این نیست که حتما با طرف مقابل مصاحبه بکنه. سوالی داره، سوالشو مطرح میکنه، میتونه سوال به صورت کتبی باشه حتی، و این سوال رو ما میبریم جوابشون میدیم. آیا این جواب توسط اون فردی که ممکنه مورد نظر باشه تهیه میشه یا نمیشه، این دیگه چیزی نیستش که ارتباط داشته باشه به آژانس. اونا سوالشون رو میفرستن، ما هم جوابشون رو مینویسیم پس میفرستیم. این که مصاحبه نیست، کتبیه. در دنیا هیچ عاقلی اجازه نمیده. خلاصه همین نمایش در مورد بندهای دیگر برجام هم در جریانه، مثل برچیده شدن سانتریفیوژها قبل از برداشته شدن تحریم ها. شروع اجرای تعهدات ایران در برجام آری یا خیر، در حالی که برخی منابع خبری از آغاز برخی مراحل اجرای برجام از طرف ایران خبر میدن، یه مقام ایرانی که نخواست نامش فاش شود در واکنش به این خبر از عنوان شروع مراحل مقدماتی استفاده کرد، اما اعلام کرد از ارائه هر گونه توضیحات تکمیلی معذور است. شتر سواری دلا شنیده بودین نمیشه؟ حالا میشه. خیلی راحت میشه تکذیب کرد یا از ارائه توضیحات بیشتر معذور شد. جمع‌آوری سانتریفیوژها که آقای بزرگ میگفت باید با برداشته شدن تحریم‌ها همزمان باشه، حالا داره انجام میشه قبل از برداشته شدن تحریم‌ها. اسمش هست اقدامات مقدماتی. از ارائه توضیحات بیشتر هم معذوریم. تمام شد رفع کارش. اون نامه آقای بزرگ هم مبنی بر گرفتن تضمین کتبی از رئیس جمهور آمریکا رو گذاشتن در کوزه، آبشو میخورن. حالا دیگه از این قبیل مسائل وجود داره. اتفاقا آقای بزرگ در روز یکشنبه 10 آبان ماه به همون روش مخصوص نظام مقدس که پیشتر بهش اشاره شد، به همین موضوع قبول برجام اشاره کردند. رهبر انقلاب افزودند در اجرای برجام نیز باید نکات مهم و مورد نظر را دنبال کنید که تحقق این موارد هم امکان پذیر است. در این زمینه یک بار آقای رئیس جمهور نیز به بنده گفتند دستیابی به برخی از نتایج ابتدا باورپذیر نبود، اما شما ایستادید و ما هم ایستادیم و ممکن شد. به هر حال مفاد برجام خودش گویاست که کی ایستاد و کی نه ایستاد و عقب نشینی کرد. کاهش قابل توجه تعداد سانتریفیوژهای نطنز، تعطیلی نصف و نیمه فردو، بازدید آمانو از پارچین، ریختن بتون تو قلب راکتور عراق. به هر حال سخنرانی روز یکشنبه آقای بزرگ به طور کامل هیچ جا منتشر نشد، اما 2 روز بعد یعنی سه‌شنبه 12 آبان آقای بزرگ یک سخنرانی دیگر داشتن که اون سخنرانی به طور تقریبا کامل پخش شد.
اینو من ادیت نکردم و اوریجینال کار خود دفتر بیته، موزیکش هم انتخاب خودشونه. تازگی‌ها از موزیک عربی در اومدن زدن تو کار رامبا، احتمالاً سال دیگه قراره بزنن تو کار سالسا. خلاصه این سخنرانی اینطوری شروع شد که آقای بزرگ طبق معمول رفتن در بالاترین جایی که در این مجلس میشه نشستن، بقیه هم اون پایین چسبونده به هم نشوندن. به این کار میدونید چی میگن؟ پذیرایی مقدس. این سخنرانی به مناسبت سالگرد 13 آبان انجام شد. به همین دلیل بیشتر از همیشه راجع به دشمن و دشمنی در اون صحبت شد. اولا این نکته رو عرض بکنیم که این پایه خیلی از بحث‌های ماست. مبارزه با استکبار در انقلاب اسلامی و در میان ملت ما یک حرکت معقول و منطقی و دارای پشتوانه علمی و یک حرکت خردمندانه است. اصولاً شما برای چیزی دلیل و برهان میاری که در صحت اون تردید باشه. و کلا تازگی‌ها حدود 2-3 سالی هستش که آقای بزرگ خیلی از واژه عقل و عقلانی و خرد و اینجور چیزا استفاده میکنه. خلاصه تلاش زیادی میکنن که تمام خودسری‌هایی که به ضرر کشور و مردم تمام میشه رو عقلانی جلوه بدن. آقای بزرگ برای اثبات عقلانی بودن دشمنی با آمریکا به جای استفاده از حدیث و روایت و آیه قرآن این بار مردم رو به تاریخ ارجاع داد. حادثه‌ای در کشور ما در سال 1332 اتفاق افتاد، حادثه 28 مرداد. 28 مرداد 32 که 60 سال ازش گذشته. بله، از سال 32 تا حالا 60 سال می‌گذرد. اولا در خلال این 60 سال این قبیل حوادث تکرار شده است. ثانیاً حادثه تاریخی وقتی حامل درس است، گذشته زمان تأثیری ندارد گذشته زمان؟ ولی شما در این موارد دیگه یه توصیه دیگه داشتین. خب البته خبررسانی شد، مطبوعات دیگران کارهایی کردن، خبررسانی کردن، ایرادی نداره، اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. به هر حال بگذریم، برگردیم به سخنرانی همین هفته. اون حادثه تاریخی چه درسی دارد برای ما؟ اون حادثه از چه قرار بود؟ حادثه از این قرار بود که دولت مصدق که نفت را از چنگ انگلیسی ها خارج کرد، همین نفتی که الان به چنگ نظام مقدس افتاده، لااقل اون موقعی که نفت در چنگ انگلیسی ها بود یه چیزی از چنگشون میچکید پایین. از مردم عوارضی نمیگرفتن برای جاده چالوس. منبع ثروت ملی کشور را از دست انگلیسی ها با کمک افرادی که بودند، مرحوم آیت الله کاشانی و دیگران، توانست خارج کند. یک اشتباه تاریخی انجام داد و اون تکیه به آمریکا بود. مصدق اشتباه تاریخی کرد که به آمریکایی‌ها تکیه کرد. اتفاقا مصدق به آمریکایی‌ها تکیه نکرد. البته من متخصص تاریخ نیستم، ولی فقط همینقدر میدونم که حزب توده که دشمن آمریکایی‌ها بودن به مصدق نزدیکتر بودن. خب حالا چی شد بعدش؟ از این خوشبینی و ساده اندیشی آمریکایی‌ها استفاده کردند، 28 مرداد رو به راه انداختند. یعنی آمریکایی‌ها یه کسی که بهشون تکیه کرده، یعنی بهشون دوسته رو برداشتن. این نه با عقل جور در میاد نه با منطق. مصدق رو هم گرفتن، بردن زندانی کردن و محمد رضای پهلوی را که فرار کرده بود از ایران برگردوندن، به سلطنت نشوندن و از سال 32 تا سال 57 25 سال این ملت زیر یوغ حکومت تحمیلی و وابسته پهلوی به انواع خفت‌ها، انواع فشارها، انواع سختی‌ها مبتلا شد. دوران خفت. البته دیگه همه میدونیم که الان همه با حسرت راجع به اون دوران صحبت میکنن. اما خب این دوران خفت چجوری بود؟ 25 سال اختناق، فشار بر ملت ایران، ضایع کردن منابع انسانی این کشور، غارت منابع طبیعی این کشور، بدنام کردن ملت ایران در میان ملت‌های مسلمان
در منطقه. این کارهایی بود که آمریکایی‌ها در این مدت کردند. عجب. اختناق، فشار بر مردم، ضایع کردن منابع انسانی، غارت منابع طبیعی، بدنام کردن ملت ایران در بین ملت‌های مسلمان. چقدر آشناس اینا. فکر کنم مدتش 25 سال نبوده، 36 سال بوده. شاید هم واقعا این نقشه آمریکایی‌ها بوده. بگذریم. آقای بزرگ حدود 40 دقیقه راجع به اینکه آمریکایی‌ها بدن روزه خوندن و در ذیل اون به یه خاطره دیگه اشاره کردن که شنیدنی است. در 8 بهمن، یعنی چند روز قبل از ورود امام به داخل کشور، در همین خیابان‌های تهران، همین خیابان انقلاب، مردم اجتماع کرده بودند. ژنرال هایزر که فرستاده آمریکا بود که آمد ایران برای اینکه شاید بتوانه یه جوری نجات بده، از دست انقلاب رژیم رو نجات بده و حفظ بکنه، او در خاطرات خودش می‌نویسه. پس ژنرال هایزر 8 بهمن 57 یعنی 16 روز قبل از سقوط حکومت پهلوی در ایران بوده. بعد چی نوشته در خاطرات ژنرال هایزر؟ او میگه من به قره‌باغی گفتم، ژنرال قره‌باغی گفتم که در مواجهه با مردم لوله تفنگ‌هاتون رو پایین بیارید، یعنی مردم رو بکشید، تیر هوایی بی خودی در نکنید، مردم رو قتل عام کنید. اینا هم همین کار رو کردن، لوله تفنگ‌ها رو پایین آوردن، عده‌ای جوان و نوجوان کشته شدن. همینجا من در پرانتز خدمتتون عرض بکنم که اتفاقاً برادران ولایت مدار در طول 36 سال گذشته به نحو احسنت به این نصیحت ژنرال هایزر گوش کردن، مخصوصا در فتنه سال 88. برگردیم به 8 بهمن 1357. قره‌باغی بعد آمد به من گفت، هایزر میگه قره‌باغی بعد آمد به من گفت که این تدبیر تو فایده ای نکرد، مردم عقب نرفتند. اون وقت می‌نویسه که من، هایزر میگه، دیدم این ژنرال‌های شاه چقدر کودکانه فکر میکنند. کودکانه فکر میکنن، یعنی باید ادامه میدادن، باید مرتب میکشتن. ببینید این رژیم دست نشانده بود. ژنرال آمریکایی دستور قتل عام هموطنان را به ارتشبد ایرانی میدهد و او عمل میکنه. البته همینجا شما باید یه چیز دیگر هم ببینید که همین ارتشبد و ارتشبدان دیگر تنها 16 روز بعد با اعلام بی‌طرفی عملاً موجب سقوط حکومت پهلوی شدند و تمام همون ارتشبدانی که اعلام بی‌طرفی کردند و به نوعی به انقلاب اسلامی کمک کردند یا اعدام شدند یا از کشور فراری شدند یا ترور شدند. به هر حال 2 حالت بیشتر وجود نداره. حالت اول این که آمریکایی‌ها در حفظ حکومت دست نشانده‌شون یعنی حکومت پهلوی ناموفق بودن و این یعنی خیلی بی‌عرضه و ناکارآمدن. و حالت دوم اینه که آمریکایی‌ها در توطئه به قدرت رسیدن حکومت دست نشانده‌شون، بله یعنی نظام مقدس، موفق بودن که در هر 2 حالت ترس نظام مقدس از آمریکایی‌ها غیر منطقی و غیر عقلی به نظر میرسه. یکی از کارهای آمریکایی‌ها در این سالهای آخر این است که کسانی رو وادار کنند به بزک کردن چهره آمریکا، به اینکه اینجور وانمود بکنن که آمریکایی‌ها نه دیگه، اگرم یک روزی دشمن بودن امروز دیگه دشمنی نمی کنند. خلاصه آقای بزرگ بعد از نقل حوادث تاریخی، اونم به روایت خودشون، برای اثبات بد بودن آمریکایی‌ها، اونم به مدت 40 دقیقه، بالاخره موضوع سخنرانی رو عوض کردن. جمهوری اسلامی به برکت تمسک به اسلام، به برکت تکیه به مردم، به برکت بصیرت و آگاهی که مردم ما به حمدالله دارند، نه فقط ثبات دارد و ایستادگی کرده است، بلکه پیشرفت کرده است.
ما پیشرفت کردیم. بله، مظاهر و مصادیق این پیشرفت هر روز تو چشم ماست که دیگه پرداختن به اونا از حوصله این برنامه اینجا خارجه. اما آقای بزرگ 2 دقیقه بعد یه حرف دیگه ای زدن که همین حرف خودشون رو نقض میکرد. ما در درون خودمون ضعف داریم، ضعف‌هایی داریم. دشمن در موارد زیادی از ضعف‌های ما استفاده می‌کند. آهان، ضعف دارین. بعد مشخصا در چه زمینه‌هایی ضعف دارین؟ ما ضعف در سیاست گذاری داریم، ضعف در اجرا داریم، ضعف در تلاش داریم. گاهی دچار تنبلی، دچار کاهلی در حرکت‌های خودمون میشیم. پس بفرمایید در چه زمینه‌ای ضعف نداریم؟ ضعف در اولویت‌های کشور داریم. گاهی اوقات سر یک چیز جزئی گروه‌هایی در درون کشور خودهامون با همدیگه درگیر میشیم سر یه امری که ضرورتی هم ندارد، لزومی هم ندارد. از دشمن غافل، اینا ضعف‌های ماست. البته اون چیزهایی که گروه‌هایی در داخل کشور یعنی خودهاتون بر سرش درگیر میشین خیلی هم جزئی نیستن. آخرینش اتفاقا خیلی هم جدیه. خب این بالاخره تایید شده. اونها آمریکایی‌ها هم بیشتر از ما دلشون میخواد که این انجام بشه. دلیلش هم همین در واقع امیدی که به پیامدهای بعد از برجام در فضای جدید برجام، به امیدی که به این بستن اصرار دارن که این انجام بشه. فرمانده کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی آقای عزیز جعفری در روز دوشنبه 11 آبان ماه دارن صحبت میکنن راجع به نفوذ و نگرانی‌هاشون از پسا برجام. یک عاملی که به صورت پنهان در واقع تبلیغ میشه روش که این باور تو ذهن مردم ایجاد بشه که خیلی خب بله، پس چی شد حالا؟ توافق هسته‌ای انجام گرفت، خب پس رو مسائل دیگه هم ما میتونیم توافق بکنیم. و این روش گفته میشه، تبلیغ میشه، بیان میشه، در صورتی که خطر همینجاست. چرا خطر همینجاست؟ اصلا این خطر دقیقاً متوجه کیه؟ اینی که ما بتونیم با آمریکایی‌ها مثل موضوع هسته‌ای سر موضوعات دیگه به توافق برسیم، با دنیا روابط عادی برقرار کنیم، تنش‌ها برداشته بشن، روابط تجاری بتونیم با بقیه دنیا برقرار کنیم، به خصوص با آمریکایی‌ها، کیو تهدید میکنه؟ تعدادی از اعضای شبکه نفوذ وابسته به دولت‌های آمریکا و انگلستان در کشور بازداشت شدند. اعضای این شبکه نفوذی در فضای مجازی با مطبوعات کشور با دولت‌های متخاصم غربی همکاری می‌کردند. سازمان اطلاعات سپاه اعلام کرد پس از ماه‌ها رصد مستمر اطلاعاتی و اشراف همه‌جانبه بر ابعاد فعالیت‌های این شبکه 5 تن از اعضای اون دستگیر شدند. این خبر تنها 1 روز پس از اون سخنرانی فرمانده سپاه منتشر شد. جالبه که سپاه پاسداران خودش برای خودش دستگاه اطلاعاتی داره، نه برای رسیدگی به امور درون سازمانی، بلکه دستگاهی که دقیقاً به موازات دستگاه اطلاعاتی کشور داره کار میکنه. مثلا در فضای مجازی چرخ میزنه و مشکوک پیدا میکنه و دستگیر میکنه. رئیس جمهور منتخب کشور 1 روز پس از انتشار این خبر واکنش نشون داد. مردم خوب میفهمن نفوذ معنیش چیه، مردم خوب میفهمن استکبار معنیش چیه، مردم به خوبی میدونن تاریخ رفتار آمریکا با مردم ایران چگونه بوده، مردم منافع ملی خودشون رو میفهمند، آینده کشور رو به خوبی احساس میکنن. بی خودی نریم 1 نفر 2 نفر از اینجا اونجا به بهانه‌ای بگیریم پرونده سازی بکنیم، بعد بیاییم این پرونده رو بزرگ بکنیم در کشور، بعد بگیم این خط نفوذ، این جریان نفوذ. واقعا با نفوذ مبارزه کنیم، با کلمه نفوذ بازی نکنیم. جالبه که این سخنان رئیس جمهور منتخب کشور از صدا و سیمای ملی پخش نشد و در صفحه فیسبوکشون منتشر شد. این داستان همچنان ادامه خواهد داشت. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. امیدواریم خداوند انشالله در همه زمینه‌ها به شما توفیق بده. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی می‌کنند و با تشکر از همه شما همراهان که دلیل اصلی ساخت برنامه هستید. تا دیداری دیگر شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشالله همه ما را آدم کن.